یا یه تکنیک دیگه، من یه دفعه میام به یه آدم میگیرم این چه سر و وضع لباسیه پوشید. خب این آدم گارد میگیره. یه زمانی مثلا میگم که چقدر و هیکل قشنگ میشه، خیلی خوبه و این قد و هیکل مثلا جون میده بر فرض برای کت شلوار. درست شد؟ حالا این شلواری که پوشیدی قشنگه بهت میاد، ولی مثلا کت شلوار سورمی احتمالاً خیلی قشنگ‌تره. خب اومدم یه تعریفی کردم، خواستم و گذاشتم لابلای این و میگم البته همینجوری هم خیلی خوشتیپی ها، اون بهتره ولی اینم خیلی خوبه. دوباره تعریف کردم، این آدمه بیاد بالا. بهش میگن تکنیک ساندویچ. یه نونی میذاریم مخلفات کوچولو مثل ساندویچ‌های بازار، دوباره نون رو میذاریم، تعریف میکنم، ایراد رو خیلی کوتاه میگم، کوچولو میگم، دوباره تعریف میکنم، حال اون آدمه میاد بالا. ولی اگر میخوام مستقیم بزنم بهش بگم خب این چه سر و